چیز به اندازه دیدن واژه ادمیتد توی ایمیل لذت بخش نیست. سلام دوستان، صبا هستم از کشور رومانی. سال 5 رشته دندونپزشکی رو تموم کردیم و قراره که وارد سال 6 یا همون سال آخر رشته دندونپزشکی در کشور رومانی در دانشگاه UMFST بشیم. دوستان امروز ویدیو ما در مورد شرایط پذیرش تضمینی هستش و خیلی از دوستان این سوال رو ازم پرسیده بودن. منم گفتم که توضیحات تکمیلی در این رابطه بهتون بدم. اول از همه شروع کنیم در مورد شرایط پذیرش با هم دیگه صحبت بکنیم. شرایط پذیرش چه برای رشته‌های دندونپزشکی، چه برای رشته‌های مهندسی، چه برای رشته‌های پرستاری، فیزیوتراپی و دوره زبان، یه تعداد مدارک یکسانه، یه تعداد مدارک یکم تخصصی تره. اول از همه از پذیرش دوره زبان شروع بکنیم که خیلی از دوستان سوال کرده بودن که پذیرش دوره زبان آیا مدرک زبان انگلیسی میخواد یا نه. نه دوستان، نیاز نداریم و به نظر من حالا برای دوستانی که یکم معدلشون پایینه و یا قصد ورود فقط به رومانی رو دارن، راه حل خوبیه. یعنی از این دوره پذیرش بگیریم و وارد کشور رومانی بشین، یا اینکه اگر معدلتون کمه و احساس میکنین توی رقابت با دوستانی که مدرک زبان انگلیسی دارن و معدل بالایی دارن نمره کمی رو کسب میکنین یا اصلا قبول نمیشین، بله پذیرش دوره زبان ایده خوبیه. و همچنین برای کسانی که میخوان ارشد رو توی کشور رومانی بخونن، چون بعضی از رشته ها به انگلیسی ارائه میشه، همه رشته ها به انگلیسی ارائه نمیشه و حتی برای رشته هایی مثل پرستاری و فیزیوتراپی هم فقط یکی از دانشگاه ها مثلا به انگلیسی ارائه میده، همه دانشگاه ها به انگلیسی ارائه نمیدن. پس این بهترین راه حله که با دوره زبان وارد بشین و بعدش به زبان رومانی توی دانشگاه تحصیل بکنین. البته اینو هم بگم اگر میخواین برای رشته‌هایی مثل رشته‌های علوم پزشکی که خیلی سنگین هستن، از جمله دندونپزشکی، داروسازی و پزشکی، به زبان رومانی بخونین، توصیه من اینه که بیشتر فکر کنین، چون که ببینیم درسای دندونپزشکی، داروسازی یا مثلا پزشکی اکثرا تخصصی هستن و ما انگلیسی از بچگی تو گوشمون بوده و مثلا راحت‌تر یاد میگیریم. اما خب رومانی رو شما قراره که توی 1 سال یاد بگیریم و بعدش وارد این رشته‌های تخصصی بشیم و ممکنه که یکم اذیت بشیم. حتی برای رشته‌های مهندسی هم من از بچه‌ها شنیدم که خیلی براشون سخته، بعضی از جملات استادا رو متوجه نمیشن، بعضی از مباحث رو متوجه نمیشن. حالا بیایم شرایط کلی رو بگیم، چون که حالا اون یکی‌ها مدرک زبان میخوام و فقط دوره زبان مدرک زبان نمیخواست. من اینو اول گفتم که حالا خیالتون راحت بشه. اگر بخوایم شرایط کلی رو بسنجیم، شرایط کلی اینه که مدرک دیپلم اصلش رو داشته باشین، مدرک تمپوراری قبول نمی‌کنن، یا اینکه قبول می‌کنن بهتون تایم میدن، میگن که مثلا تا فلان وقت اصل مدرکتون رو برای ما بفرست و اونجا عنوان می‌کنین. مثلا آقایونی که به خاطر مشکل سربازی نمیتونن مدرک اصلی رو بگیرن، به مشکل برمیخورن توی پذیرش. فکر کنم تا اونجایی که شنیدم باید یه ضمانتی بذاریم و شما این مدرک رو بگیرین، بدین ترجمه و ثبت نامتون رو انجام بدین. مدرک پیش دانشگاهی اگر دارین حتما ضمیمه دیپلم میشه. مثلا یکی از تجربه های بعد ما این بود که به کلاینتمون گفته بودیم که مدارک تحصیلیت رو ترجمه بکن، مثلا دیپلم پیش دانشگاهی رو ترجمه بکن، به اضافه ریزنمراتت برای ما ارسال کن. و درست آخرین روزی که ما میخواستیم براش ثبت نام رو انجام بدیم متوجه شدیم که اصلا پیش دانشگاهی رو ترجمه نکرده و میگفت که فکر کردم نیاز نیست، در حالی که دیپلم و پیش دانشگاهی هر دوتاش جزء مدارک تحصیلی اصلی حساب میشه و توی قسمتی که دانشگاه گذاشته کدوم مدارک براش مورد تاییده نوشته که متوسطه به اضافه پیش دانشگاهی. اونایی که حالا نظام جدید هستن و پیش دانشگاهی ندارن مشکلی نیست، یعنی برای اونا موردی نداره، اما اونایی که نظام قدیم هستن و پیش دانشگاهی دارن
لطفاً دانشگاهی رو هم ضمیمه دیپلم بکنین و جزء مدارک اصلی حساب میشه. دومین شرطی که خیلی مهمه، معدل دیپلم و پیش دانشگاهیتون بالای 14 باشه. یعنی توی این شرایطش اولش نوشته که زیر 7 قابل قبول نیست. 7 اینجا ضرب در 2 میکنیم میشه 14 ایران. اینو خیلی ها پرسن اینو چطوری محاسبه کنیم، نمراتمون رو چطوری محاسبه کنیم، چون تو بعضی از پذیرش‌ها فکر کنم دانشگاه یاش بود و پارسال دانشگاه کارول دابل، البته امسال نه. شما نمرتون رو اونجا عنوان میکنین، میگین که مثلا فلان درس رو من فلان گرفتم. یکی دیگه از شرایط پذیرش به غیر از معدل بالای 7 اینه که درسای تخصصی تو مثل زیست و شیمی نمراتشون بالای 7 باشه، یعنی بالای 14 باشه و فیزیک و ریاضی بالای 6 باشه که میشه 12 ایران. البته الان بچه‌ها اکثرا نمراتشون بالاست، سعی کنین که نمرات این دروستون رو بیشتر بکنن. اونایی که مثلا سال سوم دبیرستان هستن، سوم دبیرستان فکر کنم نمونده، چهارم مونده داره، دقیق نمیدونم. اونایی که سال آخر هستن سعی کنین روی این درس خیلی تمرکز کنین که معدلتون بالاتر باشه. و بعدش میرسیم به نوع دیپلم. چه نوع دیپلمی برای اینا مهمه؟ ببینین دیپلم هایی مثل فنی حرفه‌ای و کاردانش برای اینا قابل قبول نیست و توی دانشگاه نمیتونین پذیرش بگیرین و شاید اصلا مردود بشین. خب برای همین سعی کنین که اونایی که دیپلم ریاضی تجربی و انسانی دارن یا همون میشه دیپلم های نظری، اینا رو دارن، میتونن برای دوره زبان پذیرش بگیرن، برای دانشگاه رشته‌های مهندسی و رشته‌های پزشکی پذیرش بگیرن. نمیگم اون یکی ها نمیتونن پذیرش بگیرن و به شرطی میتونن پذیرش بگیرن که مثلا کاردانی داشته باشن، مدرک کاردانی یا مدرک لیسانس داشته باشن و برای ارشد بخوان ثبت نام بکنن و این مدارک تقریبا اونا رو پوشش میده. اصل بعدی که میخوام بهش اشاره بکنم اینه که شما وقتی میخوان برای ارشد اقدام بکنین، معدل هم دیپلم، هم پیش دانشگاهی و هم کارشناسی هر سه بررسی میشه. یعنی اینطوری نیستش که بگین آره من بچلرم بالای 7 و این قابل قبول دانشگاه باشه. نه، اون یکی ها رو هم بررسی میکنم، مثلا دیپلم و پیش دانشگاهی هم بررسی میکنم و امتیاز داره. هر کدوم از اینا امتیازشون 5. امتیاز رو کسب کردین که کردین، نکردین امتیاز ندارین. بحث بعدی ددلاین پذیرش ها هستش. بچه ها میگن که ما از کی اقدام بکنیم، مثلا از چه تاریخ مدارکمون حاضر بشه. ببینین دوستان، اکثر کالج ها ثبت نامشون طولانی هستش، مثلا از فوریه شروع میشه تا مثلا جولای. اما دانشگاه ها محدوده. دانشگاه ها یه دونه ارلی ادمیشن دارن، یه دونه ریگولار ادمیشن دارن. حتی الان اون ارلی ادمیشن هم 2 سری کردن، یعنی برای ریگولار ادمیشن اصلا ظرفیتی نمیمونه. برای همین مدارکتون رو سعی کنین تا بهمن ماه حاضر کنین، مدارکتون رو لگال بکنین. بعضی از دانشگاه ها لگال اجباریه، یعنی سوپر لگال نوشتن توی مدارکشون. بعضی از دانشگاه ها نه، اجباری نیستش. اگر بخوام دیدلاین دونه دونه دانشگاه رو بگم ویدیو خیلی طولانی میشه، اما توی هایلایت توی اینستاگرام من گذاشتم، میتونین از اونجا نگاه بکنین که پذیرش ها از کی شروع میشه تا کی، نتایجش کی میاد، سری دوم پذیرش ها کی هستش. از اونجا میتونین حالا دانشگاه هایی که برای پزشکی اینا هستش نگاه بکنین. اما برای دانشگاه های مهندسی میگم تایم خیلی زیاده، اصولا از فوریه شروع میشه. و یه سوالی رو خیلی پرسیده بودین که آیا پذیرش ها سالی 1 باره یا 2 باره. ببینید پذیرش ها اینجوری نیستش که برای ترم بهمن پذیرش بکنی، برای ترم مهر ماه پذیرش بکنی. 1 بار باز میشه، بعد ریگولار ادمیشن باز میشه، کلاس از سپتامبر شروع میشه، نامه پذیرش ها اوایل اکتبر میاد یا مثلا 10 اکتبر یا 15 اکتبر اواسطش میاد. و بعد از پذیرش شما برای ویزا اقدام میکنید. برای ویزا یه ویدیو جدا داریم، اونو تماشا بکنین. اونجا کامل توضیح دادم که چه مدارکی نیازه و همچنین توی قسمت دیسکریپشنش سایت سفارت رو گذاشتم، لطفاً اونجا بریم و نگاه بکنین. انواع اقسام ویزا هستش با
مدارک های متفاوت. یکی از سوالایی که خیلی میپرسین من انتخاب اولم کجا باشه. ببینیم بچه‌ها همه چی بستگی داره به شرایط پذیرش شما. ببینید انتخاب اول بستگی داره به شرایط شما. شما میخواین کار دانشجویی انجام بدین، شهر بزرگ انتخاب کنین. نه نمیخواین کار دانشجویی انجام بدین، میخواین هزینه هاتون پایین باشه، شهر کوچیک رو انتخاب کنین. میگین که میخواین برگردین ایران، شهری رو انتخاب کنین که دانشگاه تایید داره. نه قصد برگشت به ایران رو ندارین، اکثر دانشگاه توی رومانی و همچنین خارج از رومانی توی اروپا مورد تایید هستش. برای اونا هم ویدیو درست کردم که پزشکی بعد از تموم کردن کدوم کشورها میتونن برن کار بکنن و شرایطش چیه. برای مهندسین همچنین، برای پیرادپزشکا همچنین. اون ویدیوها رو تماشا بکنیم. اکثر دانشگاه‌های رومانی مورد تایید اتحادیه اروپا هستش. بس انتخاب اولتون بستگی به این داره که کجا میخواین کار بکنین، زندگی بکنین، اصلا کار دانشجویی میخواین، شهر شلوغ بهتره براتون، شهر خلوتی دوست دارین، یا اینکه هزینه کمتر میخواین بکنین. در مورد هزینه ها باز ویدیو درست کردم، اونو حتما نگاه بکنین و خودتون بسنجین ببینین که کجا براتون بهتره. پرسیدین دانشگاه‌های تایید بهتره، نمیدونم از نظر ایران تایید هستن، اینا 100% لولشون بالا هستش. نمیدونم دانشگاه غیر تایید لولشون پایینه. نه اصلا اینا درست نیست، اصلا به این حرفا اعتماد نکنی. دانشگاه‌های غیر تاییدی هستن که توی رومانی اول در میان، به خاطر آموزشش، به خاطر اساتیدش، به خاطر دانشجوها، معدلش، به خاطر نوع تدریسش. مخصوصا اگر معدلتون پایینه، مثلا معدل‌های 16، معدل‌های 17، سعی کنین یه چند تا دانشگاه غیر تایید هم پذیرش بکنین، چون که خدای نکرده از تایید قبول نمیشین، پس 1 سال عقب نیافتین، حداقل یه دانشگاهی رو قبول بشین و پزشکیتون رو یا دندون پزشکی یا هر رشته‌ای رو بخونین. و اینکه میپرسن آخه ما غیر تایید بخونیم نمیتونیم ایران برگردیم، این شرایط هر سال داره تمدید میشه. شما اگر توی غیر تایید بخونین میتونین 2 سال تو کشوری که دانشگاه تایید داره مثل همین رومانی کار بکنین و برگردین ایران، مدرکتون معادل مدرک تایید ایران میشه. یا اینکه شما تخصصتون رو اینجا بخونین اما توی دانشگاه تایید پذیرش بگیرین و برگردین ایران، مدرکتون معادل تایید ایران میشه. یا اینکه انتقالی بگیرین، مثلا تا سال 3 توی یک دانشگاهی که غیر تایید بخونین و بعدش انتقالی بگیرین دانشگاه تایید. یه مسئله‌ای هم که من اواخر شنیدم این مسئله ترمیم معدل. اونایی که معدلشون پایینه و احساس میکنین که پذیرشتون تضمینی است و نمیتونین پذیرش بگیرین، سعی کنین که ترمیم معدل رو انجام بدین. من حالا شنیدم چند تا دوستان انجام دادن، دقیقا نمیدونم که میشه انجام داد تو هر شهری، تو هر شرایطی یا نه. اینو دقیق خودتون بپرسین. ترمیم معدل اینطوریه که شما شهریور ماه میرین امتحان میدین اون درسای تخصصیتون رو، مثل درسای زیست و شیمی، فیزیک، ریاضی، اینا رو نمراتش رو بالا بکنین و همچنین معدلتون هم پا به پای اون بالا رفتن اون یکی درسا معدلتون هم بالاتر میره. یه مسئله دیگه ای هم که توی پذیرش خیلی کمکتون میکنه اینه که کارهای انسان دوستانه انجام داده باشین، فعالیت‌های ورزشی انجام داده باشین. نه برای همه دانشگاه ها، مثلا برای دانشگاه کلوش که من توی هایلایت پذیرش گذاشتم توی اینستاگرام، اونجا مثلا فعالیت ورزشی، بعد هر فعالیت دیگه ای، نمیدونم انسان دوستانه، بعد فرست اید، سرتیفیکیتی که برای مرتبط با دندون پزشکی باشه یا رشته‌ای قبلا خونده باشین که مرتبط با رشته‌های پزشکی باشه و فلان، برای دانشگاه کلوش خیلی خیلی مهم بود. برای دانشگاه کارول داویلا شرکت توی المپیاد خیلی خیلی مهم بود، فقط شرکت کردن نهای مقامی آورده باشین. اما برای دانشگاه ویکتور بابش همچین آپشنی نبود. برای دانشگاه ما هم همینطور اینا مهمه.
این مدارک مهمه، برای اکثر دانشگاه ها خیلی خیلی مهمه. اگر یه همچین مدارکی داری حتما ترجمه بکنین توی همین پذیرش تضمینیتون، خیلی خیلی کمکتون میکنه. یه مدرک دیگه هم که توی پذیرش خیلی کمکتون میکنه مدرک زبان هستش که سعی کنین مثلا مدارک معتبری مثل آیلتس یا تافل باشه. اکثرا در سطح B2 میخوان همه دانشگاه ها. B2 مثلا میشه آیلتس 6.5 به بالا و توی تافل مثلا از 89 تا 103 اینا میشه. شما همون 90 اینا رو در نظر بگیرین، 90-95 رو در نظر بگیرین، میشه B2 و این خودش 5 امتیاز محسوب میشه. نه اگر میخواین که دانشگاهی مثل ویکتور بابش یا یه چند تا دانشگاه دیگه هستن که آزمون آنلاین میگیرن ثبت نام بکنین، میتونین اونجا آپشن آزمون رو انتخاب بکنین و آزمونش آنلاین هستش. پارسال برای اولین بار اجرا شد. واقعیتش ما احساس میکردیم که یه آزمون خیلی خیلی سختی خواهد بود، اما خب نمونهش رو گذاشته بودن. ما امسال چک کردیم آزمون خیلی خوبی بود، آسون بود، یعنی میتونین از عهده‌اش بر بیاین. اما شما همیشه سخت‌ترین رو در نظر بگیرین، چون که ممکنه یهو عوض کنن. مثلا اون سالی که ما می‌خواستیم مثلا پذیرش بگیریم، ویکتور بابش جزء دانشگاه‌هایی بود که فقط 5 نفر غیر اروپایی برمی‌داشت. ما که احساس می‌کردیم به این سختی داره برمی‌داره، احساس نمی‌کردیم که آزمون زبانش به این سادگی باشه. حتی من یه ویدئویی ضبط کردم گفتم دانشگاهی که اینطوری پذیرش می‌کرد آزمون زبانش 100% قرار سخت باشه. اما خب به نظر من بهتر شد. خیلی از بچه‌ها ترسیدن، خوندن. اصلا در نظر بگیریم که آزمون زبانش هم راحت باشه، بدون مدرک زبان برداره. شما میایین توی کلاس گیر میکنین، اینا حواستون باشه. سعی کنین سطح زبانتون در حد B2 باشه، یعنی خودتون رو بکشین بالا، چون که میخواین رشته‌های سختی بخونین. اصلا چه رشته‌های مهندسی، چه رشته‌های مدیریتی، چه رشته‌های پیراپزشکی، چه پزشکی، همشون باید سطح زبانتون خیلی بالا باشه، چون هر کدوم زبان تخصصی استفاده میکنن، چه توی مهندسی ها چه توی پزشکی ها. اصلا بخواین رومانی به رومانی بخونین، بازم سطح زبان رومانیتون رو بالا ببرید. یه صحبت دیگه ای که در مورد پذیرش تضمینی میخوام بکنم اینه که خیلی از جاها میگن که ما پذیرش تضمینی انجام میدیم و متاسفانه من خیلی ها رو دیدم که با دیپلم هایی که نام بردم و مورد تایید دانشگاه رومانی نیست اومدن از این مؤسسات یا از این افراد استفاده کردن برای پذیرش گرفتن. خب دوست عزیز، من چندین بار گفتم که معدل بالای 14 مورد قبول رومانی هستش، مثلا معدلشون پایینه، بعد دیپلمشون فن حرفه‌ای یا کاردانشه، پس اینا نمیشه گفت که پذیرش تضمینی میشه گرفت براشون و متاسفانه اینا از زندگیشون موندن، حتی نتونستن که حالا قرارداد رو فسخ بکنن، ضرر و زیانشون رو از مؤسسه بگیرن و بدترین ضرر و زیانی که این وسط روشون هستش این زمانیه که از دست دادن، چون که زمان واقعا خیلی خیلی مهمه و هر سال شرایط داره سخت‌تر میشه. من نمیگم همه مؤسسات این کار رو انجام میدن، نه، خیلی از مؤسسات خیلی خوب سنجیده کارو میبرن جلو، نه خیلی از مؤسسات هم متاسفانه به این شرایط هستن دقت نمی کنن و با کلاینت قرارداد میبندن و من خیلی ها رو دیدم که میان از من میپرسن که من چی کار بکنم، الان وقت اپلای گذشته فلان شده، مؤسسه به من جواب نداده، میگه هنوز جوابا نیومده و فلان. و یه چیزی رو اینجا عنوان بکنم، ببینین دوستان، من نه مؤسسه‌ای رو تایید میکنم نه فردی رو تایید میکنم که ایشون کار درستی انجام میده کارتون رو به فلانی بسپارین، نه، من فقط مسئولیت پذیرشایی که خودم انجام میدم رو بر عهده دارم و اصلا در مورد هیچ مؤسسه‌ای از من سوال نپرسید، چون که من هیچ اطلاعاتی در موردشون ندارم. بعضی از دوستان میگن که آره تو فلان مؤسسه رو فالو کردی، ما از روی اون اعتماد کردیم. ممنونم که به من اعتماد داریم و
مثلا بر حسب فالوورایی که من دارم احساس میکنین که من اونا رو فالو کردم، پس حتما میشه بهشون اعتماد کرد. به خاطر این الگوریتم اینستاگرام من اینا رو فالو میکنم و اونا هم منو فالو میکنن و تعامل میشه. این نکته رو هم بهتون بگم، من وقتی که شهریه رو اعلام کردم که گرون شده، اومدن گفتن که فلان مؤسسه استوری گذاشته که نه این حرفا چرته، فلانه بهمونه. خب ببینیم وقتی که فردی اینجاست و خودش میره از دانشگاه میپرسه و من جلوی دفتری که پذیرش انجام میده استوری میذارم و میگم که اینجا اینجوری گفته، پس به نظر من مشخصه که حرف کی درسته. خب تا این که مثلا یه مؤسسه‌ای که نشسته اونجا و لیدر گرفته، من لیدر واقعا نیستم و خودم انجام میدم پذیرش‌ها رو و همچنین قبل اینکه پذیرش رو انجام بدن قرارداد ببندم اجباریه که یه مشاوره با من داشته باشین. چرا؟ مثلا یکی میاد میگه که من همه چیزم آماده است، فقط میخوام پذیرش انجام بدیم. میگم که دوست عزیز، اجباریه، شما باید بیای یه دونه مشاوره بشی، من اصلا ببینم معدلت میخوره، چون واقعا پذیرش زمان بره و من مجبور میشم که تایم بیشتری برای پذیرش بذارم. اما برای هر پرونده‌ای نه، پرونده‌ای که احساس کنم قبول نمیشه قبول نمی‌کنم. خب با این شرایطی که من بهتون توضیح دادم، آیا پذیرش قطعی و تضمینی وجود داره یا نه؟ یعنی شما 100% میتونین پذیرش بشین یا نه؟ همونطور که بهتون توضیح دادم همه چی بستگی داره به شرایط شما، به معدل شما، به مدرک زبان شما، به نمرات اون دروس مهم شما بستگی داره و همچنین اون سرتیفیکیت هایی که توی دستتون داریم برای پذیرش. همه چی به اینا بستگی داره. پذیرش تضمینی اون موقع اتفاق میفته که شما معدلتون 19 و خورده‌ای باشه، مدرک زبانتون یعنی 8 رو کسب کنین توی آیلتس، بعد همه چی تاپ باشه، بله اون موقع میشه گفت که پذیرشتون تضمینیه. دوستان امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه و اگر سوالی داشتین توی قسمت کامنت ها ازم بپرسین، من به همه کامنت ها جواب میدم. امیدوارم که شما هم کلمه ادمیتد رو توی ایمیلتون ببینین و 100% خوشحال میشین، چون که من تا الان چندین بار دیدم، نه فقط برای خودم، برای دوستانی که کارهای پذیرششون رو انجام دادن و این کلمه ادمیتد خیلی برای من لذت بخش بود. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.